به نام خدا میخوام تو این ویدیو در مورد تغذیه مرتبط با چشم سوم و غذاهایی که چشم سوم رو کمک میکنه که فعالتر بشه و یا غذاهایی که یا کلا تغذیه‌ای که منجر به تضعیف چشم سوم میشه توضیحاتی رو خدمتتون ارائه بدم. سوال خیلیاتون بود، حالا من دیگه اسم اکانت رو نمیارم، خیلی این سوال پرسیدن دیگه، حالا خودشون میدونن و میخوام بگم که به چه شکله. ببین، ما همونطور که میدونیم اول باید یه ذهنیت صحیحی متاسفانه من به شما بدم، به خاطر اینکه اینقدر تو این زمینه در واقع مطالب اغراق‌آمیز گفته شده، اینقدر در واقع غیر علمی صحبت شده و متاسفانه باید اولا بگم که به چه شکلی باید به قضیه نگاه بکنیم تا یک درک صحیحی داشته باشیم تا بتونیم مثلا از بحث نتیجه‌ای بگیریم که واقعا مفید باشه و در نهایت هم تجربیات خودم رو هم خدمتتون عرض خواهم کرد. ببینید، ما غذایی که میخوریم، این خیلی مهمه، غذایی که میخوری اینجور نیست که فقط به تو یک انرژی سلولی و مولکولی بده، متوجهی؟ اینجور نیست که مثلا فقط باعث قند بشه یا باعث چربی بشه یا مثلا نمیدونم پروتئین برای بدن تامین بشه. تو هر غذایی که میخوری علاوه بر این در واقع مواد سلولی و مولکولی، یک سری انرژی حیاتی هم وارد بدنت میشه که اسمشو گذاشتن پرانا. خب یعنی مثلا آب میخوری، یه مقدار علاوه بر اون آبی که داره بدنت تامین میشه، یه مقدار پرانا هم وارد بدنت میشه، متوجهی؟ مثلا غذایی که میخوری یه مقداری پرانا داره، یه مقداری هم در واقع انرژی داره. حالا یه سری مواد غذایی داره سلولی و مولکولیشو دارم عرض میکنم که میشه مثلا قند، چربی، پروتئین و امثال هم که حالا دیگه خودتون میدونید گلوکوز در نهایت تولید میشه و دیگه حالا وارد پروسه نمیشم. به این شکل حالا ما پس غذایی که میخوریم در واقع علاوه بر این که انرژی بدن ما تامین میشه، یعنی انرژی مغز ما و انرژی غده پینال ما که چشم سوم ما رو در واقع درش یک نقش مهمی داره تامین میکنه از لحاظ سلولی و مولکولی، حالا داره انرژی چاکرایی ما رو هم تامین میکنه که در واقع همون انرژی پرانا میشه یا همون انرژی حیاتی بدن. و اینجاست که در واقع نقش خودش رو دو وجهه داره بازی میکنه تغذیه برای ما، یعنی هم از نظر انرژی پرانا و هم از نظر انرژی سلولی مولکولی که حالا بدن احتیاج داره، آب و غذاهایی که واقعا بدن احتیاج داره، بدن فیزیکی که اینها تامین بشه. خب حالا ما پس غذایی که میخوریم، باید کسی که میخواد مثلا چشم سومش رو فعال بکنه باید بدون غذایی که میخوره پس این اثرات رو داره. پس چه غذاهایی رو باید انتخاب کنه بخوره؟ غذاهایی که پرانای بدن یا انرژی حیاتی بدن یا چاکراها رو بیشتر تامین میکنن یا اونها رو تضعیف نمیکنن مناسب ترن، و غذاهایی که در واقع یه موقع شما میبینید فقط کالری داره تامین میشه ولی خب پرانای خوبی دریافت نمیکنی. پس توی که میخوای چشم سومت فعال بشه بایستی سبک تغذیه‌ای طوری باشه که این مقدار انرژی پرانا هم دریافت کنی. هرچند منابع تامین پرانای ما فقط غذا نیست ولی خب یکی از منابع مهمش غذا هم هست، پس اینجا اهمیت پیدا میکنه داستان. خب اما چه غذاهای پرانای بالاتری دارن و چه غذاهایی مفیدن برای این که ما چشم سوممون رو فعالتر بکنیم یا اصولا کار راحت‌تر بشه، یعنی پروسه راحت‌تر طی بشه؟ اول بریم سراغ غذایی که باید بخوریم و بعد میریم سراغ غذاهایی که نباید بخوریم و کلا تغذیه‌ای که نباید داشته باشیم. حالا من اینجوری گفتم تقسیم بندی کنم، فکر می‌کنم بهتر باشه. خب ببین، اصولا غذاها یا باید خاصیت پاک کنندگی داشته باشن غذاها یا باید در واقع خاصیت تقویت کنندگی داشته باشن. حالا این غذایی که میخوام بهتون بگم، ببین مثلا در مورد میوه ها اول بگیم. میوه هایی مثل بلوبری، مثل انگور سیاه، مثل در واقع چی بگم، اینایی که یه مقدار رنگ بین آبی و بنفش دارن، خب یا مثلا سبزیجات مثل کلم بنفش، اینا به خاطر رنگشون، خب
این خیلی مهمه بدونی. یه سری غذا رو به خاطر رنگشون خیلی ارجحیت پیدا میکنن. چرا؟ چون رنگشون با فرکانس چشم سوم هماهنگ تره. وقتی شما اونو مصرف میکنی انگار اون انرژی هماهنگ تری با چشم سوم وارد میشه. حالا علاوه بر اینکه پراناش وارد میشه، این مقداری مفیدترن، بهترن. خب سبزیجات تازه، نمیدونم دونه های تازه، نمیدونم مواد غذایی تازه، حالا میوه های تازه، اینا خاصیت اصلیشون چیه؟ توی پرانای بالاترشونه، پرانای قویی که بهت میدن که تمام چاکراهات رو تغذیه میکنن. گفتم پرانا با اون انرژی غذایی که مثلا توسط معده جذب میشه متفاوته. پرانا توسط چاکراها جذب میشه. توجه؟ پرانا باعث میشه که چاکراها تغذیه بشن، چاکراها نیرو بگیرن. حالا اینها پرانای بالاتری دارن، بهترن. چرا؟ چون طبیعی ترن، مستقیم از دل طبیعت اومدن، مثلا دستکاری نشدن، توی فضاهای منفی قرار نگرفتن یا حرارتهای شدید ندیدن. خب اینا هر چقدر غذا سالمتر و طبیعی تر باشه قاعدتا پرانای بالاتری داره. یه رژیم غذایی بود، حالا یه بنده خدای خیلی تبلیغش میکرد، یادمه حالا موقعی که من در این مورد تحقیق میکردم، به اسم خامگیاهخواری، و میگفت که در واقع مثلا همین غذاها رو خام بخورید و نمیدونم اینا. خب درسته از این باید پرانه خیلی بالاتری جذب میشه، ولی خب از اون طرف هم خب بدن ممکنه یه سری حالا کمبودها رو ممکنه به دست بیاره یا بهش عارض بشه که ممکنه خوب نباشه. مثلا نمیخوام در مورد رژیم های غذایی هیچ نظر خاصی ندارم، میدونی چی میگم، واقعا هم تحقیقاتی نکردم تو اون زمینه، نمیدونم، ولی اینو شنیده بودم، خیلی اون ایده اون زمان برام جالب بود. گفتم که قطعا، و نگاه میکردم مثلا آدمایی که تو اون جمع بودن، مثلا فیلمایی که گذاشته بودن و میدیدم واقعا اکثرا آدما حالشون خوب بود، یعنی حتی میفهمیدم انرژیشون یه ذره بالا بود بخاطر اون پرانه‌های خالصی که دریافت میکردن. حالا این شاید مزیت رژیم غذاییشون بود، نمیدونم. و کلا خیلی خوبه که یعنی شما مواد غذایی تازه، خصوصا تازه، خیلی انرژیش بالاتره. چرا اصلا مثلا قدیم اینقدر پرانه ها بالاتر بود، قدیم اینقدر راحت‌تر در واقع مردم میتونستن عمرهای طولانی داشته باشن، سطح انرژیشون بالاتر بود، بخاطر اینکه پرانای قوی تری دریافت میکردن از اون مواد غذایی، از اون چیزای تازه و طبیعی که مصرف میکردن. در نتیجه چاکراهاشون هم پاکتر بود و خب خودتون میدونید دیگه چقدر خواص داره چاکراها از نظرهای مختلف. خب اما بریم از خیلی از بحث دور نشیم، بریم ببینیم که دیگه چه چیزای خوبه بخوریم. خب ببین، آب خالص یکی از بهترین چیزاست که هم پرانای بالاتری داره، پرانای بالایی داره، چون با چیزی که مقایسه نکردم، پرانای بالایی داره، و هم اینکه اثر پاک کنندگی روی در واقع خود غده پینال داره که یکی از عناصر اصلی چشم سومه. متوجهی؟ پس آب تمیز و بدون فلوراید، خصوصا بدون فلورایدش خیلی مهمه، چون فلوراید باعث میشه که این مقداری حالت چجوری میگن مثل یک آهک، مثل یک کلسیوم اضافه روی غده پینال رو میگیره و این باعث میشه که غده پینال نتونه یک عملکرد خوبی داشته باشه، مثل چیزی که جرم گرفته باشه، کثیفی گرفته باشه، همچین حالتی میشه فلوراید. حالا برامون صحبت میکنم بیشتر. پس آب تمیز و بدون فلوراید یا آب طبیعی یا مثلا آب معدنی فوق العاده است. اصلا شما آب معدنی میخوری خودت متوجه میشه اصلا واقعا سطح انرژی متفاوته با، حالا نمیدونم کسایی که حالا شاید خورده گیرندگی‌های انرژیشون قوی‌تر باشه قطعا متوجه میشن تفاوت آب معدنی رو با آب لوله کشی، آب تصفیه شده. خیلی بهتره. خب گرونتر هم هستیه ولی واقعا کیفیت بالاتری داره. اگر که همچین توانایی رو دارید که آب معدنی رو تهیه کنید یا مثلا جایی هستی که چشمه آب طبیعی هست و سالم، یه نعمت خیلی بزرگه برای اهالی اونجا. پرانای فوق‌العاده و علاوه بر اون پاک کنندگی غدد کل بدن، نه فقط غده پینال، واقعا کل بدن غددش پاکسازی میشه و میتونه وقتی پینال هم پاکسازی بشه خب قطعا عملکرد چشم سوم هم خیلی بالاتر میره دیگه، که اینا رو به صورت تجربی متوجه میشید اصلا خودتون دوستان، یعنی سری چیزا رو واقعا خود بعد از این مدت درک میکنیم. و دمنوش ها هم خیلی خوبن، دمنوش های مثل نعنا، سخدوس، رازیانه، رزماری،
این درموش هم خیلی خوبن و کمک میکنن که چشم سوم پاکسازی بشه و غدد بدن رو کمک میکنن که پاکسازی بشه. پرانای بالایی هم دارن. البته میگم یه مقدار باید چجوری میگن طبیعی تر باشن، یعنی اینجوری نباید باشه خیلی صنعتی باشن. اینا هم در نظر بگیر اگه خواستی مثلا عرقیاتشون مصرف بکنی، به نظر من بهتر خود درموشش رو درست بکنی، احتمالا خیلی بهتر باشه. یک سری مغزها و دانه ها اونام برای چشم سوم مفیدن. چرا؟ به خاطر اینکه به عملکرد مغز و غده پینال کمک میکنن. یعنی تو چشم سوم یه بود فیزیکی هم داره دیگه، خب یعنی باید یه جوری انرژیش هم در واقع یه سری اندام‌های متصل به مغز دیگه. حالا مثلا تو دونه‌های مثل بادوم، مثل دونه‌های چیا، مثل دونه امگا 3، دونه که نداریم امگا 3 بخش، دونه‌هایی می‌خوری که توشون امگا 3 هست، خب یا غذاهایی که توشون امگا 3 هست مثل ماهی، خب اینها باعث میشه که عملکرد مغزت و عملکرد غده پینال بهتر بشه. متوجهی؟ این عملکرده که بهتر بشه ناخودآگاه در واقع اثر خودش رو میذاره. ببین دوستان، اینا هر کدوم خب چند درصد اثر دارن دیگه. نمیتونم بگم الان مثلا اگه در واقع چجوری میگن امگا 3 زیاد مصرف بکنه چشم سومش باز میشه، نه، هر کدوم به مقداری اثر دارن توی اون نتیجه نهاییت. حالا تو این عوامل و این پازل رو که وقتی درست اونهاشو بچینی خب سریعتر رو بهتر نتیجه میگیری. متوجهی؟ تا کسی که مثلا توی رژیم غذاییش آب اندازه کافی آب نمیخوره، آب تمیز نیست، آب بدون فلوراید نیست، یا در واقع چه میدونم همین مواردی که بهت گفتم پرانای خوب دریافت نمیکنن، اون چی میگم، اینا خب ضعیف میکنه دیگه، عملکردتو میاره پایین، انرژی چاکرای چشم سومتو میاره پایین دیگه. چشم سوم گفتم چاکرای ششم ماست، اصلا چیز عجیب غریبی نیست، چیز از فضا اومده نیست. چاکرای ششم توه، جزئی از بدن توه، جزئی از وجود توه، جزئی هم از روح تو هم هست و کمکت میکنه که در واقع بتونی به کمالات بالاتر انسانی برسی. در واقع هدف این بوده، هدف چیزای عجیب غریب دیگه ای نبوده که سری از دوستان بفرمایند، واقعا اینجوری نیست. اما یه نکته مهمی که باید بهت بگم اینه که غذای سنگین، اینو خودت متوجه، این چیزی که دارم میگم تجربیه و متوجه میشه، غذای سنگین که میخوری یه مقدار معدت که خیلی دیگه سنگین میشه، میافتی به قول معروف ترکیب طرف تو خرخره میاد خورده و دیگه جا نداره. خیلی که معدت سنگین بشه باعث افت انرژی چاکرات میشه و زیاد که این کار رو تکرار بکنی کم کم چشم سومت ضعیف میشه. و من حالا یه موقعی از اصلا در میرفت از موقع زیاد غذا میخوردم، اینو خیلی متوجه شدم که خیلی اثر داره و واقعا سطح انرژی شما رو میاره پایین. چرا؟ چون چاکراهاتون ضعیف میشن و انرژیشون بیشتر میره سمت، انرژی بدنتون میره سمت اون هضم غذا و جذب غذا و امثال اون و خورده بدنت ضعیف میشه و بدن انرژتیکی ضعیف میشه و حتی تو برون فکنیات هم حتی من دقت کردم این مقداری اثر داره و مقدار و مدت زمان برون فکنیات رو هم کمتر میکنه این زیاد و بیش از حد غذا خوردن. چرا؟ چون چاکراهات رو ضعیف میکنن. اما بریم سراغ این که چه چیزایی نباید بخوریم. خب یعنی غذا رو بهت گفتم، درموش‌ها رو بهت گفتم و حالا بریم سراغ این که چه چیزایی نباید بخوریم. ببین یکی از مهمترین مسائل که حالا خیلی ها در موردش میگن، حتی یه سری هم در موردش خیلی اغراق هم میکنن، خیلی خرافات میگن واقعا در موردش، بحث فلوراید تو خمیر دندونه. فلوراید ببین اثرش چیه؟ باعث میشه جرم بگیره، نه تنها غده پینالت بلکه غده‌های دیگه هم ممکنه جرم بگیره. متوجه؟ اینجوری نیست که مثلا بره بشینه روی پینال فقط، نه، ولی خب اثرش روی پینال ملموس‌تره و باعث میشه که جرم بگیره، مقدار کثیف بشه، که این البته در این حال هم بدن داره پاکسازیش میکنه. اینجوری نیست که این مثلا کثیف بشه الان دیگه بدن دیگه بیخیالش میشه، نه، تو همون پاکسازی که میکنه، همون انرژی که در واقع میچرخونید روی ناحیه چشم سومت که مثلا پاکسازیش کنی، همون مثلا میبینی کلی اثر داره توی پاک شدن
اون کثیفی ها، اون آهک ها، اون کلسیفیه شدن، به قول من یادم آورد کلسیفه میشم چیزی، یعنی منظورش بود که دچار کلسیوم میشه چشم ببخش خود اپینال. خب حالا پس فلوراید خمیر دندون رو سعی کن بدون فلوراید باشه، یا هست تو بازار، زیادم هست اتفاقا، قبلا خیلی کمتر بود، الان واقعا هست تو بازار خمیر دندون بدون فلوراید و خیلی هم زیاد هم هست. خمیر دندون حتما بدون فلوراید باشه. آبت خصوصا آب بهتره میگم دیگه، آب لوله کشی متاسفانه خیلی خوب اکثرا دسترسی ندارن توش، از زندگی شهری واقعا سخته. آب و غذای فرآوری شده، توی خیلی از این غذاهای فرآوری شده خصوصا کارخونه ایشون، خب مدل‌های کارخونه ای اکثرا یه فلوراید پنهان توشون هست. خب یه فلوراید پنهانی توشون هست، به خاطر نمیدونم شکل و مدل فرآوریشه، قضیه چیه نمیدونم، خاطر بسته‌بندیشه، ولی اکثرا من اینو از خیلی ها شنیدم و خودم هم اینجوری حس میکنم که غذای فرآوری شده میخوری، اولی که اصلا کلا سطح انرژی تیزاری میاره پایین به خاطر اون پرانای ضعیفش، این تو فقط انرژی سلولی دریافت می‌کنی. اینو یادمی که حالا یه مقداری پیشرفت کرده تو زمینه شش مثلا سریع متوجه میشه مثلا این غذا پراناش پایینه یا پراناش بالاست، یه موقع یه غذایی میخوری شما فول انرژی میشه. من یادم اتفاقا پارسال بود که خدا رو شکر به دلایلی دعوت شده بودم و حرم امام رضا غذای حضرتی خورده بودیم و اصلا این غذا واقعا نورانی بود، واقعا نورانی بود. من تو هیئتام غذا زیاد خورده بودم، یعنی بهتون بگم آدمی هم که مثلا محرم هیئت میرم و اصلا خیلی عجیب بود واقعا، خدا سرشاهده من هنوز مثل اون غذا ندیدم. اصلا از برنجش نور میدیدم، از برنجش واقعا نور میدیدم، از یعنی بی‌طرف بگم اینقدر نورانی بود، اینقدر فوق العاده بود، پرانای خالص بود. اینقدر حالم خوب شد وقتی اون غذا رو خوردم، با اینکه بعد ناهارم بود و اصلا من احساس سنگینی و کسلی نکردم بعدش. خیلی فوق العاده بود واقعا، قربون امام رضا و دستش درد نکنم. خیلی خوبه اگر واقعا قسمتتون شد، فوق العاده است. و چرا غذاهای مثلا اینجوری خاصیت شفا بخشی دارن؟ بخاطر اون پرانای فوق العاده ای که میدن و انرژی های بدن رو اصلاح میکنن، انرژی چاکرا رو اصلاح میکنن و انرژی چاکرا که اصلاح بشه سلامتی طرف هم برمیگرده. اینه بچه‌ها، خیلی از مواقع این اتفاقات میفته که طرف شفا میگیره و واقعا فوق العاده بود. آره، پس غذاهای فرآوری شده خیلی مهمه که سعی کنید کمتر مصرف کنید. هر چقدر طبیعی تر بخورید واقعا براتون بهتر، پرانای بیشتری دریافت میکنید، عمرتون طولانی تر میشه، سالم تر میشه، رگاتون کمتر بسته میشه. و یه مورد دیگه گوشت قرمز. خب خیلی هم اینم براشون سوال شده و میگفتم مثلا استاد گوشت قرمز براشش مثلا بده یا نه. ببین گوشت قرمز نه بد نیست، اما ببین داستان چیه؟ داستان اینه اون قضیه سنگینی بعد از غذا که بهت گفتم، اینو من خودم تجربی متوجه شدم. خب خیلی اینو نمیگم، میگم مثلا بیا سری میگن گوشت قرمز بخورید، سری میگن کلا نخورید. نه، باید که بخوری، کلا چیزی که بدنت احتیاج داره. داستان اون سنگین شدن است، چون غذاهایی که گوشتی اکثرا بیشتر ما رو سنگین میکنه. من اینجوری احساس میکنم، حالا کسایی که موافقن بگن، چون غذایی که گوشتیه بیشتر آدمو سنگین میکنه، طرف وقتی زیاد غذای گوشتی میخوره، گفتم بهتون انرژی پراناش میاد پایین، چاکراهای ضعیف‌تر میشه، حتی یه خورده حالش حتی ضعیف‌تر میشه، چشم سومش هم ضعیف‌تر میشه. اینجوری فکر میکنه که خب مثلا این برای چشم سوم بده. نه، در صورتی که تو به خاطر زیاده رویش، به خاطر سنگینیش برای بدن، برای هضمش توی خورده اون اثر رو احساس میکنه. نه اینکه خودش بد باشه، نه، خودش خیلی خوبه برای بدن و در نهایت خب برای چشم سوم هم مفیده، چون بدن باید سالم باشه که چشم سوم هم موصولا داشته باشه. به قول معروف یه بنده خدا میگه باید یه نفسی در بیاد که من بتونم فلان کارو بکنم. اینجوریه. پس مشکلی نداره گوشت قرمز زیاده روی نکنید در مصرفش، ولی خب عادی بخورید، خیلی هم مناسبه. داستان همون سنگین شدن است. مثلا یه وعده کباب میخوری بعدش احساس سنگینی میکنی، داستان اونه که خیلی اینو درک نمیکنن، شاید تجربهشون کمه یا مثلا اینقدر شاید مثلا به لطافت انرژی نرسیدن، به اون شفافیت انرژی نرسیدن که شاید یه سری چیزا رو خوب حس نکنن، هم چیزاییه. و شما
اگر که به اندازه بخوری براتون قطعا هیچ مشکلی پیش نمیاد و برای بدنتون هم خیلی هم مفید هست. و مهم اینه که سنگین نشه معدت، یعنی کلا به حد متعادل غذا بخوره. ما حدیث هم داریم میگه قبل از اینکه احساس سیری عالی بکنی غذا دست بکش، یعنی فول سیر بشیم، چیزی که ما خیلی دوست داریم که فول سیر بشیم، نه، میگن اون خوب نیست و حدیث هم داریم در موردش که بهتره اونجور نشه. اینجوری نکنی مشکل خاصی هم برات پیش نمیاد. اینم بهتون بگم، ببین قندها، خب مثلا شیرینیجات های مصنوعی، یا مثلا نمیدونم زیاد بستنی بخوری، بستنی های مثلا پر قند زیاد داره، یا چیزایی که کلا قند زیاد داره مصرف میکنی، باعث اختلال تو فرکانس های مغزیت میشه و به نظر من خیلی توی شهودت اثر داره. یعنی قندیجات که زیاد میخوری، خدای نکرده نوشابه بخوری اونا، تو شهودت خیلی اثر داره. خب چرا؟ چون یه مقدار بیقراری ذهنی بهت میده، یعنی دست خودت نیست. کلا که من خداشو کلا همیشه قند کم مصرف میکردم، از همیشه دوران نوجوانی همیشه قند کم مصرف میکردم و اینم خب خودش خیلی اثر داشت. یه آدمی که هر روز مثلا حتما باید با چای شکر بریزه، نمیدونم حتما باید قند بخوره، نوشابه هفته 2-3 بار باید حتما بخوره، اذیت میکنه دیگه، باعث میشه شهودت خصوصا تو این زمینه خیلی تضعیف بشه به خاطر بیقراری ذهنیت. چرا؟ چون فرکانس‌های ذهنی مغزی رو به هم میریزه، یعنی یه التهاب درونی پنهان بهت میده مواد قندی و اصلا چیز خوبی نیست. یعنی سعی کنید قند، شکر، اینجور چیزا، نوشابه، اینا رو حتما از رژیم غذایی حذفش کنید. اما غذای بعدی غذای فست فودی و پرچربه که اصلا انرژی فوق‌العاده پایین منتقل میکنه، نمیدونم بی‌حس کننده است، اصلا سنگین کننده است و خیلی بده برای چشم حسابم. و خصوصا این سوسیس و کالباس که نمیدونم اصلا چه جوری این داستانش چی توشه که اصلا میخوری دیگه همون 1 ساعت بعد متوجهش میشی. یعنی یه آدمی که یه خورده مثلا حالا یه چنگامی چشمش باز شده باشه، اصلا 1 ساعت بعدش متوجه میشه. این دوستانی که تجربه دارن بگم خیلی اثر بدی داره، نمیدونم چرا، و به خاطر اصلا انگار انرژی منفی هم یه ذره توش ممکنه باشه، اینجوریه، حالا نمیدونم به چه علت. و حتما سعی کنید خصوصا فست فود ها رو کمتر مصرف بکنید تا انشالله در واقع بتونید پروستاتون و پروسه باز شدن چشمتون و برونفکنیاتون راحت‌تر باشه و چاکراهاتون کمتر اذیت بشن. و خیلی اصلا کسل کننده است، نمیدونم داستانش به چه علتیه، چه موادی در واقع تشکیل میشه. خیلی بعد میگن در مورد تهیه‌شون که میگن مثلا فلان چیز از فلان چیز تهیه شده، نمیدونم، حالا نمیدونیم، اتومات هم نمیزنیم، ولی اون چیزی که تجربه من بود، من اصلا 1 ساعت بعد متوجه میشم که فرکانس هم یه ذره کشید پایین. و حتی که دوستانم دقیقا هم همین حسو داشت، یعنی میگفت که من فست فود که میخورم، میگفت مثلا من در ساندویچی که میام بیرون 1 ساعت بعد دیگه میفهمم که اصلا فرکانسم اومد پایین، حالم خیلی خوب نیست. و اصلا در این تجربه من شک ندارم، یعنی اینقدر هم خودم تجربه کردم، بقیه بهم گفتن اصلا مطمئنم، اصلا در این زمینه هیچ شکی ندارم، پس حتما در موردش رعایت بکنید. یکی از نکات مهمی که فرکانس غذا رو خیلی بالا میبره، خب من همیشه یه بسم الله میگم و به غذا فوت میکنم. خب یا سعی میکنم تو 1-2 لقمه اولم یه بسم الله یا مثلا تو دلم بگم، ولی یه جمعی باشه یعنی میگم بسم الله، بلند نمیگم، ولی یه بسم الله تو دلم میگم. این خیلی اثر داره توی پرانای غذا و تنظیم انرژی اون غذا که داره وارد بدن میشه و کمک میکنه. میگن مثلا حتی مرسومه که ما شیعه مثلا میگیم سلام بر حسین بعد از خوردن آب و این هم خیلی خوبه. یه بخشی داشتم میگفتم ذکر امام حسین خودش کمک میکنه که انرژی نورانی بسیار بالایی از اون غذا وارد بدن بشه و فوق العاده است دیگه. در واقع تو داری با یه تیر دونشون میزنی، یعنی داری پرانای اون خوراکی که میخوری، حالا چه آب باشه چه غذا، به این ترتیب در واقع تنظیمش میکنی، حالا چه با بسم الله چه با سلام بر حسین، و خیلی اثرات خوبی داره. حالا ممکنه که یکی سوالش این باشه که چجوری این فلورایدی که در واقع مصرف کردیم چجوری از بدن پاکسازی بشه، چجوری پاکسازی کنیم و قدرت پینالمون بتونه عملکرد بهتری داشته باشه. ببین من خودم کاری که میکردم، یعنی برای اینکه خیالم راحت باشه، یعنی فقط از این بابت که بگم که
خیالم راحت باشه و اینا من آنچنان تاثیر خاصی هست نمی‌کردم و اونقدری حتی میگم اینقدر این قضیه رو مهم نمیدونم. بخوام مثلا تاثیرش رو بگم نه 10% 15% بخواد باشه، نه بیشتر که بعضی‌ها میگن مثلا فقط به خاطر همینه که نمیدونم. نه واقعا تاثیرش در حد 15% الی نهایت 20% برای آدمایی که خب تو این زمینه مشکلات بیشتری دارن. حالا چجوری پاکسازی بشه؟ ببین شما یه زردچوبه رو با فلفل سیاه و روغن نارگیل قاطی کن، خب یا مثلا به یه مایع اضافه کن یا به یه نمیدونم شربتی اضافه کن، دمنوشی درست کن، این مدلی. زردچوبه خیلی مهمه، زردچوبه پاکسازیش میکنه پینالتو، متوجهی؟ زردچوبه خصوصا با فلفل سیاه و نارگیل که همراه بشه فوق العاده است. یا مثلا قرصای امگا 3 مصرف کن، قرصای امگا 3 اونا فوق العاده ان، باعث میشه که همون کلسیفه شدن در واقع پینال برطرف بشه. قرصای امگا 3 همه جامعه داروخانه هست، حتما ورژن رو مصرف کن که بدون جیوه باشه. من اینو خودم اشتباه مصرف کردم، حتما گنده روش نوشته باشه بدون جیوه، چون البته میگن همشون بدون جیوه هن، ولی خیلی سعی کن که تو این زمین قوی و قدر عمل کرده باشه، به خاطر اینکه جیوه رو اگه وارد بدنت کنیم ممکنه دور از اون مشکلات سرطانی برات پیش بیاد و پس این قضیه رو حتما در موردش دقت کن. یا همون زردچوبه ما خیلی راحت تر باشه، زردچوبه رو با همون فلفل سیاه با یه مقدار هم روغن نارگیل قاطی کن، مثلا بریز توی شربت. من شربت موهیتو خیلی دوست داشتم، خب موهیتو درست می‌کردم، اینم یه خورده ترکیب بهش اضافه می‌کردم و می‌خوردم دیگه، برای اینکه خیالم راحت تر باشه و احساس می‌کنم یه مقدار اثرات مثبت خوبی داشت و کمک میکنه پاکسازی بشه. حالا کی میفهمی که مثلا پینالت پاکسازی شده؟ وقتی که شهودت مثلا قوی باشه، وقتی که سنگینی فکری احساس نکنی. بعضی دیگه ذهنشون سنگین، اصلا نمیتونن سریع فکر کنن، اینا به خاطر اینکه پینال ضعیفه. خب سنگینی فکری، یا مثلا خوابات خیلی یادت میره، اینا تو این زمینه موثره و احساس میکنم آره تو این زمینه مقدار قوی بود. مثلا خوابت اگر یادت بره، نه اون خواب برون فکری رو نمیگم، خواب دارم میگم، خواب اگر یادت میره اونم یه مقداری تو این زمینه اثر داره. یه چیزی که بگم حالا بهت خیلی ربطی به تغذیه نداره ولی خب تو این زمینه من احساس کردم خیلی مفیده. ببین روبروی خورشید وایسا، یه جوری که به این جهات آفتاب بخوره، یعنی به صورتت قشنگ آفتاب بخوره. خب نه که کلاه بذاری، بعضی من خودم عادتم اینجوری کلاه میذارم، ولی بعضی موقع مثلا جلوی آفتاب وای میسم یه جوری چشام میبندم، مثلا این آفتاب میذارم قشنگ کنم اینجاها قشنگ آفتاب بخوره این پیشونیت، خیلی کمک میکنه که پاکسازی بشه و حتی این جرم هم کنده بشه ازش و خیلی فوق العاده است. حالا امتحان بکنید متوجه میشید. نه زیادم که حالا سردرد بگیره، من خودم یه 2 دقیقه بیشتر زیر آفتاب وایسم واقعا سردردی خیلی سنگین رو بعد میگیرم، به خاطر نمیدونم حالا قضیه چیه ولی اذیت میشم خیلی. نه ولی خب مثلا در 1-2 دقیقه 2-3 دقیقه وایسا که قشنگ اینجا گرم بشه، اثرات خیلی خوبی داره، خصوصا تو زمینه پاک شدن پینال از اون آهک‌ها و اون جرمایی که گرفته و به این ترتیبه. و آبم که باید گفتم آب تمیز هم بسیار بسیار فوق العاده است و اون مدیتیشن هایی که بهت گفتم، مدیتیشنی که برای انجام میدی تمام بدن رو رها میکنه، اونم حتی یه مقداری اثر داره توی پاک شدن پینال. مدیتیشن و ریلکسیشن مخصوص ماورا یه ویدیو درست کردم، اون حتما ملاحظه کن، اونم اثرگذاره، یعنی شلش میکنه، ضعیفش میکنه اون آهک‌ها رو از روی قده پینال. مرسی، به پایان آمد این دفتر، حکایت همچنان باقی، 100 دفتر نشاید گفت، وصف الحال مشتاقی. انشالله که در پناه خداوند نور و صفا باشید و سوالاتتون دارم میبینم توی اون ویدیوی کوتاهی که گذاشتم، سوالاتتون دارم میبینم و پاسختون رو دارم میدم. این سوال خیلی پرتکرار بود، بخاطر همین سوالات پرتکرار رو زودتر جواب میدم، ولی انشالله جواب همتون رو خواهم داد. سوال داشتید بفرمایید. ممنونم، فعلا خدا نگهدارتون.